خداوند یک امتحان سختی روز قیامت میکنه، کل خلایق رو به صف میکنه، بعد توسط فرشته صدا میزنه رکوع. صدا میزنه در دشت محشر، همه خلایقی که در دنیا نماز میخوندن یا نمیخوندن، میگه رکوع، اجازه بدید بلند بشن. همه ایستادن، بعد صدا میزنه رکوع. اونهایی که در دنیا خالصانه رکوع میکردن در جا خم میشن تا گفت رکوع، با کف دستشون قرص زانوشون رو میگیرن، کمرشون کشیده. تو کمر انسان مفصل هست یا نیست؟ راحت خم میشه. ولی اونهایی که در دنیا نفاق داشتن، ریا میکردن، سهلنگار بودن، تا میگه رکوع همه میخوان رکوع بکنن، یک تکه کمرشون چه؟ مثل یک چوب خشکی میشه، مثل این که مفصل تو کمرشون نیست. هر کاری میخواد بکنه اینطوری که خم بشه، کمرش یاری نمیکنه، مفصلش یک تکه میشه، از بین میره، مثل یک چوب راست خشک که اصلا مفصلی نداره، همجور سیخ نیسته. این قرآنه. خیلی سخته. باید خالص باشیم برای خداوند. نمیشه همه چی رو شوخی گرفت، رمضان رو شوخی گرفت، دین رو شوخی گرفت، جوانی رو شوخی گرفت. مالی که به این سختی به دست میاد همینجور ریخت و پاش بکنید. این همه اسراف و ریخت پاش، این همه حیف و میل، از میلیون ها که در آوردید 50,000 تومان صرف کار خیر نشه.